سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه برنامه دیگه از سری پادکست های مهاجرت در خدمتتون هستم. امیدوارم هر جا که هستید همه چی خوب باشه. و بچه من یه لطفی به من بکنید، تو رو خدا لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نکنید چون خیلی مهمه. امروز در خدمت یکی از دوستایی هستیم که به صورت قانونی وارد این کشور شده و اعلام پناهندگی کرده و میخواد تجربهش رو در اختیار ما قرار بده. منای عزیزم خوش اومدی، مرسی که دعوت ما رو پذیرفتی. مرسی عزیزم، متشکرم از شما. خب منم سلام میکنم به شما، به مرزی خانم، به بیننده های عزیزمون. مرسی که تشریف آوردین مونا خانم. ما فقط امروز شما رو دعوت کردیم که اگه امکانش هست یکم اطلاعاتتون رو لطفاً با ما در میون بذارین. خب بفرمایید مرزی خانم. من میخوام سعی کنم کمتر سوال بپرسم. مونا جان، برای ما از روند کاریت، از روزی که شروع کردی و اصلا چی شد که تصمیم گرفتی که مهاجرت کنی و اون پروسه ای رو که داشتی رو لطفاً برای ما توضیح بده. من چند سال پیش خب خیلی وقت بود که دلم میخواست از ایران برم. مقصدی هم داشتین؟ خب انگلیس رو بیشتر از همه دوست داشتم به دلیل زبانش. اول از همه به دلیل زبانش، به خاطر اینکه خب راحت تره. بالاخره تو مدرسه ما شنیدیم اینا رو، در دانشگاه اینا همه رو شنیدیم. یکی از دوستانم از طریق کسی که من اقدام کردم، قبلا اقدام کرده بود، رفته بود آلمان. روزی که من با این گروه صحبت کردم گفتم که من آلمان نمیخوام برم، میتونم انگلیس برم. گفت آره، ما آلمان، انگلیس و کانادا رو انجام میدیم، که انگلیس و کانادا نسبت به آلمان گرونتر بود. و دیگه اقدام کردم و پروسم انجام. خب بعد از چه طریق اقدام کردین؟ از طرف یک آژانس هواپیمایی خیلی معتبر. براتون یعنی در واقع ویزا گرفتن؟ ویزای میتونم بپرسم چه ویزایی گرفتین؟ ویزای پزشکی، درمانی، یعنی در واقع درمانی برای فرزندم گرفتم که از طریق ایشون من به عنوان همراه اون مریض وارد انگلیس شدم اینجا. بعد اون پروسه ویزا گرفتنتون چقدر زمان برد؟ تقریبا 1.5 سال تا 2 سال. پس پروسه آسونی هم نیست. نه، خیلی سخته. خیلی سخته. یعنی این به من گفتن ما هر راهی رو اقدام میکنیم که ببینیم کدوم به نتیجه میرسه. ابتداش به من گفتن که ما از این طریق میبینیم که یه خانواده انگلیسی واسه شما دعوتنامه بفرستن که تقریبا هم فکر میکنم 7-8 ماه طول کشید. من پرسجو میکردم چی شده و اینها. گفتن که به کرونا خورده، دعوتنامه اومده، ما برای اینکه ریسک داشته و اینا انجامش ندادیم. ولی من بعد شنیدم که بعد از اینکه اومدم انگلیس شنیدم که دیگه با دعوتنامه اصلا گویا قبول نمیکنن، چون وقتی که میان اینجا اعلام پناهندگی میکنن واسه اون طرفی که این دعوتنامه رو فرستاده خب خیلی مشکل به وجود میاد. برای همین این فکر میکنم یه چیز کاملا فیک و الکی هستش. بعد وقتی که شما اقدام کردین برای ویزا، اون مدارک و اون چیزهایی که ارائه دادین و اون چیزهایی که لازم بود باید آماده میکردین برای ویزا، اونا رو یادتون هست؟ خاطرتون هست؟ از اولین روزی که شروع کردی استارت کارتو زدی تا لحظه ای که انگلیس بودی رو برای ما یه اینفورمیشن ازش من فکر می‌کنم اوایل سال تحصیلی بود که چون تاریخش رو یادمه بچه‌م میرفت مدرسه. تصمیم گرفتم رفتم با اونو صحبت کردم، قرارداد بستیم، چون این یه جای معتبر بود. قرارداد بستن با من که اینقدر مبلغ میشه، این تومن میشه و 1/3 مبلغ رو از من گرفتن، مابقیش رو برای بعد از ویزا شدن از من میگیرن. و کارها مدارکی هم که لازم داشت، فکر میکنم کپی شناسنامه‌مون بود، اصل پاسپورت بود، اینا رو همه رو میگیرن. بعد که اینا رو گرفتن پولم من واریز کردم، فکر میکنم یه هفته 10 روز به من فرصت دادن که پول واریز کنم.
قراردادم توش ذکر میشه که در صورت اینکه ریجکت بشه از مبلغی که من پرداخت کردم اگر اشتباه نکنم 10% رو برمی داشتن، ما بقیش رو به من برمیگردوندن و دیگه من این کار رو انجام دادم. یه 7-8 ماه طول کشید که من هی میپرسیدم، شایدم نزدیک به 1 سال که افتاد به کرونا و کووید و اینا، خیلی درگیری های فکر میکنم سفارت و اینا زیاد بود، ویزا نمیدادن اصلا. یعنی پس در واقع یه حدود 3 سال پیشه، 4 سال پیشه تقریبا. بله بله. و وقتی که دیگه فکر میکنم بعد کرونا بود به من برگشتن گفتن که خب حالا یه 8 ماه که گذشت و من گفتن باید گردش مالی داشته باشی، از یه حدی بعد پول تو حسابت باشه، این حساب بچرخونی و که ما بتونیم روی اون حسابت کار بکنیم. و حساب رو من خیلی مثلا پول میذاشتم برمی داشتم، مبلغش هم باید بالا بود. بعد که انجام دادم فکر میکنم تقریبا 1 سال بعدش، یعنی از روزی که قرارداد بستم تا 1 سال چند ماه بعدش، خیلی کمتر از بگم مثلا شاید کمتر از 6 ماه بعدش، مثلا شاید 14 ماه بعد به من گفتن که 14 ماه بعد از اینکه اولین روزی که قرارداد بستم. بله قرارداد بستم به من گفتن که سفارت بهت وقت داده، باید بری سفارت که نداریم، کنسولگری باید بری انگشت نگاری، بیا اینجا که ما واسه توضیح بدیم. رفتم برام توضیح دادن که ما من تا اون موقع نمیدونستم از چه طریقی اقدام کردن. من فکر می‌کردم همون ویزای چیز هستش، چی میگن، دعوتنامه هستش. وقتی که رفتم گفت نه دعوتنامه اینطوری شده نشده و آره ما پزشکی اقدام کردیم برای فرزندتون، شما به عنوان همراه فرزندتون میرین و تمام مدارک، مثلا اینجا بچه‌تون رفته دکتر دیدتش، این تشخیص بیماری رو داده، با یه دکتر توی انگلیس مشاوره کرده و میگفت این دکترها وجود دارن، چه دکتری که تو ایران بود چه دکتری که تو انگلیس بود، واقعا وجود خارجی داشتن که سفارت رو اون حساب به من وقت داده بود دیگه. بعد دکتری که مثلا دیگه وقت چیز به من داده بودن، بیمارستان داده بودن، وقت مطبش رو داده بود، پول هزینه اقامت تو هتلش بود، اینا رو بعد همه رو نشون میدادن به سفارت. رفتم انگشت نگاری هم که رفتم قبلش به من گفتش که بعد بدونی که چجوری است، مثلا اونجا شاید ازت سوال بکنن اینا. اینطور بود که من توی شناسنامه‌ام اسم یه بچه دیگه ای رو هم گذاشته بودن. میگفتش که چون ما باید بگیم یه بچه دیگه تو ایران داری که به خاطر اون برمیگردی و همسرت اینجاست و به خاطر اون برمیگردی. دیگه منو به عنوان یک کارمند دولت گذاشته بودن که مثلا پرونده سازی یعنی درست کرده بودن برای من. تو فیش حقوقی داشتم، خونه، ماشین، اینا همه بس سندا رو ارائه بدی که این چیزا رو داری. تمول مالی داشته بود. تمکن؟ آره ببخشید. همونی که شما میگید. شما چی گفتید؟ تمول؟ من فکر می‌کنم توقع مالی خوب ازتون دارن. آره اونی که همه دارن. بعد دیگه اینا رو از من پرسیدن و گفتن که مثلا این چیزا رو داری و خونه فلان داری، ماشین فلان داری، کارمند فلان جا هستی، اینقدر حقوقته و اینا. من رفتم که در واقع نشون بدین که شما دلیل برای برگشتن زیاد دارم. بله. بعد رفتم انگشت نگاری. از زمانی که انگشت نگاری کردم تا زمانی که جواب بر من اومد تقریبا 1.5 ماه طول کشید. 1.5 ماه طول کشید و چون از روز اول قرارداد تا اون موقع تقریبا 3 سال گذشته بود، حالا راست یا دروغ به من برگشتن گفتن که به ما گفتن که شما باید تمام هزینه های هتل و اینها رو پرداخت بکنین که ما ثابت بشه بهمون که واقعا میخوایم برین یه همچین جایی. من احساس میکنم چون قیمت دلار خیلی رفته و بالا پایین میخواست یه پول بیشتری از من بگیره و فکر میکنم اون موقع 100 میلیون از من بیشتر گرفت
و خب منم مجبور بودم، میگم مثل گوشتم زیر دندونشون بود، مجبور بودم این پول رو پرداخت کنم. و ولی روزی که به من پاسپورتم اومد دیدم اون موقعی که من گفتم من ویزام در اومده بوده در واقع و اینا پول اضافه در واقع گرفت از من. در هر صورت من اومدم، پرواز و اینا رو گرفتم و فرودگاه هم اومدم و پاسپورت خودم بود، ویزای اصلی بود، هیچ مشکلی پیش نیامد و از فرودگاه اومدم بیرون و خودم به اولین اداره پلیس معرفی کردم. همونطور رسیدین؟ بله. حالا یه فلش بک. شما دلیلتون کلا برای مهاجرت اونو میتونین توضیح بدین یا یه چیزی که ترجیح میدین در موردش صحبت کنین؟ مشکلات خانوادگی که داشتم و بزرگترین دلیلی که داشتم این بود که دوست نداشتم فرزندم اون دوران رو که من گذروندم تو ایران و به هیچ جا نرسیدم، فرزندم همچه اتفاقاتی براش بیفته. دوست داشتم، قبلش هم اقدام کرده بودم یه کشور نزدیک ایران رفته بودم، یه سالی هم زندگی کردم ولی به نتیجه نرسیدم. متاسفانه برگشتم، خیلی ضرر مالی کردم و تصمیم گرفتم که حتما از ایران برم، چون از اولم رو بچم سرمایه گذاری کرده بودم که زبان بره، کلاسای مختلف بره. خب دیدم هیچ فایده‌ای ولی نداره تو ایران. هر چقدر هم تو تخصص داشته باشی، توانایی داشته باشی، در نهایت اگه پدرت حاجی بازاری باشه، پول داشته باشه اوکی، نداشته باشه کاری. گفتی یه سری رفتی و برگشتی درسته؟ یکی از کشورهای نزدیک. میتونی در مورد اونم توضیح بدی که اصلا چی شد که نشد بری؟ نه اصلا اون موقع واسه چیز نبود. رفتم اون موقع خودم رفتم، یعنی هزینه ها با خودم بود همه. رفتم امتحان بکنم که میتونم اونجا زندگی کنم، مثلا چند سال زندگی کنم، اگر اوکی بود بعد اقدام کنم برای اروپا. ولی متاسفانه به اون کشور که رفتم کاری که داشتم رو نمیتونستم کاری پیدا کنم و همین شاید باعث شد که من به عنوان پناهنده بیام، چون اینجا بالاخره یه حمایت هایی داری ولی وقتی که خودت اقدام بکنی واسه مهاجرت، اگر پشتوانه مالی خیلی قوی نداشته باشی مثل یخی میمونه که تو دستت بگیری هی ذره ذره آب بشه و دیگه هیچی نمیمونه، حتی آبم تو دستت نمیمونه، هرچی داری رو بعد فدا. همینطور. خب حالا شما رسیدین اینجا و درخواست پناهندگی دادین. اول یه سوال که شما وقتی رسیدین انگلیس هیچ کس رو نداشتین؟ هیچ کس اینجا هیچ کس، تک و تنها. و پلنتون این بود که برسین اینجا و درخواست پناهندگی؟ بله. حالا یه سوال میخوام بپرسم لطفاً، یکم در موردش فکر کنین بعدم بهم جواب بدین. من در واقع به خاطر این میگم در موردش فکر کنین که چون میدونم در واقع جواب چیه، ولی فقط برای شما ببینید اون بچه‌تون رو بزنین کنار. خب شما، فقط شخص شما، انگلیس اونجوری که فکر می‌کردین بود؟ نه. چرا؟ انگلیس واقعیتش این که من به همه میگم از انگلیس و از لندن فقط بارونش رو دیدم و موشش رو دیدم. من تو ایران اون زندگی که داشتم با اینکه یه قشر متوسط بودم، کارمند بودم، خیلی زندگی آنچنانی هم نداشتم ولی سطح زندگی بالاتر بود. نه ببخشید من یه چیزی رو اینجا اجازه دارم با شما مخالفت کنم. ببینین انگلیس اومدن، رو راست بهتون بگم، با ویزای قانونی برای 2 نفر برای زندگی متوسط ایران تقریبا نیست. پس شما یه زندگی نسبتاً متوسط رو به خوب داشتین تو ایران. خب چون هزینه زیادی داره راستشو بخوام، خب این ویزا گرفتنه، پس نتیجتاً یه زندگی رو به خوب داشتین اونجا. حالا من میخوام این سوالا رو میپرسم که به این برسم. من فکر میکنم، حالا اگر من اشتباه میکنم بهم بگین لطفاً، من فکر میکنم برای بچه شما به خاطر بچه‌تون خیلی خوشحالین که مهاجرت کردین، چون مطمئنم که آینده حداقل 50% از ایران، حداقل کف 50% از ایران بیشتر شما خیالتون راحت تضمین داره. آره
پس اون نظر 100% آره من برای همین بهتر گفتم داره. جداش کنیم فقط شما. برای همینه که میخوام بدونم که اگر کسی که فقط بخواد که یه زندگی معمولی داره یا یه زندگی معمولی رو به خوب داره، به نظر شما مهاجرت کنه به انگلیس؟ ببینید من شاید درست نباشه در مورد زندگی خودم بگم، ولی من اگر دوست ندارین نمیتونید. نه ابی نداره. من به نقطه‌ای رسیدم که دیگه هیچ پشتوانه‌ای تو ایران نداشتم. همینقدر که اینجا تنها بودم اونجا و اونجا سخت‌تره. آره ببینید اونجا در ظاهر خانواده آره. داشتم ولی نداشتم، رابطه‌ای داشتم ولی نداشتم. یه خانومی بودم که در آستانه طلاق بودم و چون مادر نداشتم، اگر مادر مرسی شاید اگر مادر داشتم میتونستم برم خانه مادرم، نه اینکه بگم خونه پدرم نمیتونستم برم ولی راحت تر بودین، با آرامش با دل باز میرفتم. ولی توی خونه‌ای که ارتباط بدی هم ندارم، خیلی دوستانه است ولی سخت بود دیگه، خیلی سخت بود. یه روز خونه این یه روز خونه اون. بعد تو ایران به زن مطلقه چجور نگاه میکنن، زنی که سالهام زندگی کرده و تلاش کرده این زندگی درست شه ولی درست نشده. خب مسلما شما همینی که ببین اصلا حالا ما که کسی نیستیم که بخوام قضاوت کنیم، اصلا میگه ادعایی ندارم هم ادعای کمی نیست، ولی همینی که شما تونستین این پروسه رو طی کنین، این مسیر رو طی کنین بیاین اینجا، به شدت از قوی بودن شما، یعنی کاملا قوی بودن شما رو نشون میده. حالا اینی که من میگم سوالم اینه، اگر مثلا فکر کنین یه کسی هست که خانواده تو ایران هستن، همه چی هم اوکیه، خب فقط زندگی متوسط رو به خوبی دارن، درآمد خوبی دارن، خونه خوبی دارن، ماشینی دارن، حالا بالاخره میتونن زندگی آره میرسه. به نظر شما اگر تصمیم بگیرن مهاجرت کنن، لطفاً به من بگین اگر که به خاطر آینده بچه‌هاشون آیا مهاجرت کنن یا نه، و اگر بچه‌ای در کار نباشه و به خاطر همینجوری دلشون خواسته مثلا مهاجرت کنن یا مثلا دلشون هوای مهاجرت کرده، اونا کدوم مهاجرت کنن یا خب چرا مهاجرت نکنن؟ من همین اتفاق برای خواهرم افتاد. خواهر منم همین پروسه رو رفت که بیادش، ولی متاسفانه از طرف همین جایی که من اقدام کردم، ولی متاسفانه ریجکت شد. من به اون برگشتم گفتم که تو زندگی خوبی داری، تو یک شوهر خیلی خوب داری، خونه، زندگی، کار، درآمد، حقوق بازنشستگی، و من اگر جای تو باشم هرگز نمیام. الان من بعد از 3 سال تازه میتونم پسرم مسافرت ببرم، ولی اونی که اونجا هستش شاید هر یه ماه بچه رو میبره مسافرت، حتی یه مسافرت کوچیک شاید. ولی خب اگر میتونن مهاجرت کنن که با پول یعنی یه پول حسابی داشته باشن، چششون به این نباشه که پناهنده بشن، بتونن ساپورت مالی داشته باشن، ساپورت مالی بزرگ، یکی کارخونه داره، یکی درآمد آنچنانی داره یا یه حقوق ثابتی داره، خیالش راحته که اونجا یه چیزی هست، میدونید چی میگم؟ آره. یه خیال راحتی داره، آره خوبه. ولی اگر زندگی خیلی خوبی داره، به نظر من اصلا مهاجرت نکنه. بهترین جا به نظر من همون ایرانه، آرامشی که داره و سطح زندگیش خیلی بهتر از اینجاست. من سوال بپرسم. ببین اولین سوالی که در رابطه با وقتی حالا کسایی که خارج از کشور زندگی میکنن، اولین سوالی که براشون پیش میاد وقتی یکی که مهاجرت کرده میگه مثلا این ایراد داره، اینه که چرا بر نمیگردی؟ ببین من که میگم اگر برگردم به عقب باز همین کارو میکنم، چون تمام پلای پشت سرم شکسته بود و با تنها سرمایه‌ای که داشتم بلند شدم اومدم. اگر با اون سرمایه تو ایران میموندم نمیتونستم هیچ کاری بکنم.
خب شما رفتین که با پلیس صحبت کردین و درخواست پناهندگی دادین و پرسه شما افتاد روی جریان. میشه لطفا برامون توضیح بدین چه جوری شد کلا از همون لحظه‌ای که درخواست پناهندگی دادین چی بود؟ وقتی که رفتم تو اداره پلیس حدود 10 ساعت شاید 12 ساعت از من سوال میپرسیدن. ببینید چون من ویزا داشتم تا اسممو زدن ویزام اومد بالا و میدونستن که من با ویزا اومدم و بنا به دلایلی گفتم من پناهنده شدم، میخوام پناهنده بشم. اولش هم نگفتم پناهنده شدم، گفتم بنا به این دلایل من الان نمیتونم هتل بگیرم. ببخشید نمیتونم اون دلایل رو بگم. بله نه خواهش. نمیتونم هتل بگیرم و اینا. خودشون برای من هتل گرفتن. البته همه این سوالا رو از من پرسیدن و یه 10 ساعتی طول کشید و میخوام بگم که این سوالا رو شاید 3-4 بار میپرسن، خودشون هم میگن بهت، خودشون هم میگن ما میدونیم اینا ازت پرسیدیم ولی به خاطر این مجددا میخوایم بپرسیم، برای اینکه میخوان ببینن که تو هر دفعه همون جوابو میدی یا اینکه هر دفعه که میپرسن یه جواب دیگه میدی. این خیلی مهمه. ولی بعد وقتی که بچه همراهته خیلی مراعاتتو میکنن. انصافا وقتی بچه همراهته خیلی مراعاتتو میکنن و همون شب غذا و اینا که تو اداره پلیس بر ما گرفتن و بر ما هتل گرفتن 4 روز هتل بودم. بعد 4 روز خودم رفتم گفتم خب من حالا چیکار کنم، من میخوام پناهنده بشم، چیکار کنم و اینها. برام ماشین گرفتم، منو فرستادن هوم آفیس، فکر می‌کنم کرایدون هستش. آره یکی از هوم آفیس‌های اصلی کرایدون. رفتم اونجا و درخواست پناهندگی دادم. دوباره همه اون سوالا رو از من پرسیدن و انقدر طول کشید تا 12 شب که خودشون برگشتن گفتن که ما دیگه وقت نمی‌کنیم دیگه بیشتر از این ازت سوال کنیم، برو فلان آدرسته، هتل بهم دادن، برو فلان هتل، فردا اینترویو ازت می‌کنیم که یه اینترویو راه داره. ولی من چون ویزا داشتم اون اینترویوی راهو ندارم مثل بقیه که اینطوری اومدم اونطوری اومدم، من ندارم چون مسیرم کاملا مشخصه. و همون شب ما رو فرستادن که از شهرهای اطراف لندن بودیم و رفتم اونجا و فرداشم زنگ زدن اینترویو کردن از منو. تقریبا 7-8 ماه اونجا بودم. بعد از اونجا منتقلم کردن لندن و ما موقعی که رسیدیم آخر کرونا بود و 10 روز قرنطینمون کردن. 10 روز ما نباید از اتاق میومدیم بیرون، غذا اینا می آوردن جلوی در اتاق، هیچ کاری یعنی اجازه نداشتن از اتاق. از شما حسابی سوال پرسیدن، فرستادن، رفتن اومدین اینا. بعد دقیقاً. بعد جالب اینه که میگفتن چون از کشور پرخطر هستی 10 روز، اونایی که از اروپا اومده بودن 10 روز این نداشتن. بعد از 7-8 ماهه بود؟ نه قبلش همون اول. آره. به محض ورودشون. آره. بعدش من فرستادن لندن و تو لندنم تقریبا 1 سال من بودم. بعد 1 سال برام پرسشنامه اومد. بعد پرسشنامه رو پر کردم و خدا رو شکر فکر می‌کنم چون خیلی طولانی شده بود دیگه ما اینترویو اینا نداشتیم، قبول شدم. و بعد از قبول شدنم بازم 6-7 ماه طول کشید تا من به خاطر اینکه بچه داشتم بهم خونه دادن. بعد خونه‌هایی که به شما مثلا شما که یه بچه دارید چجوریه؟ یه خواب است یا 2 خوابه؟ اتفاقا به من گفتن بنا به این که تو فلان بیماری رو داری و یه بچه‌ای داری که بزرگه و اینا به 2 خوابه میدیم. ولی وقتی که بهم خونه رو دادن خونه 1 خوابه دادن و دقیقاً من اصلا نباید پله برم در صورتی که 27 پله داره خونه. آره و یه خونه ها خیلی خونه های قدیمیه. اغلب خونه هایی که میدن دوست ندارن. الان یکی از دوستان من خونه گرفته بچه‌ش انقدر گریه کرده که اصلا نرفتن تو خونه. حالا توی قسمت قبلی من یه جایی گفتم که انگلیس کشور قدیمی نیست. خیلی قدمت تاریخش در مورد معماریش داشتیم صحبت می‌کردیم و گفته بودن که نه انگلیس خیلی قدمت داره.
و انگلیس بچه‌ها بافت خونه هاش مال 200 سال قبله، یعنی همه خونه ها از 200 سال قبل پیش تا الانه، یعنی نه این که بگی بروز شده باشن، نه این که بگی مثلا قدیمی تر از 200 سال تقریبا هستن، همشون همینه و اصلا ربطی به تاریخش نداره. شما برید یه تحقیق بکنید، یه سری جنگ و آتش سوزی و اینا شده که اصلا خونه ها خراب شده و بعد دوباره شروع کردن خونه ساختن. بزرگترین آتش سوزیش مال جنگ جهانی بود دیگه. آره دیگه. بعد شروع کردن به ساخت و ساز و این خونه ها رو همینجوری نگه داشتن. آره اصلا اینا نمیان به شکل خونه دست بزنن. آره فقط داخلشو و اینکه اتفاقا من روزی که خونه رو گرفتم به منیجر گفتم خیلی خونه قدیمیه. گفت آره دیگه 100 سالشه. نه خیلی عادی، خیلی راحت، 100 سالشه و خدا شاهده که ما وقتی توی آشپزخونه راه میریم، من به بچه‌م میگم زیاد پاتو تکون نده، میره پایین الان. نمیره پایین ولی وحشت اصلا نه تنها صدا، حالت چی میگن اوریبه انگار. آره شیب داره. آره کمی رفته داخل، از زی طبقه پایین شکم انداخت. دقیقاً. یعنی اصلا خونه‌هایی که ما تو ایران دیدیم و اینها رو باید فراموش کنیم. همه چی باکسه اینجا، همه چی یه باکسه. دقیقاً. همه چی باکسه. و بعد از اینکه خونه بهم دادن، میخواین پروسه خونه رو هم بگم؟ آره بگم. خب من چون سینگل مام بودم و کار نمی‌کردم و اینها، خونه هاوزینگ بهم دادن. هاوزینگ اینطوریه که پولش رو از اون بنفیتی که بهت میدن. هاوزینگ اسوسییشن؟ بله. قبلا کانسیل بود، الان هاوزینگ زیر نظر کانسیل دیگه. کانسیل خونه نمیده، میگن نداریم. بعد از اونجا از اون پول برمیدارن، ولی کانسیل تکس و پول آب و اینا رو شما باید پول برق و گاز و اینها باید پرداخت. شما باید پرداخت. بله. خیلی هم عالی. درست. مونا جان، چون بچه داری، گفتم اگر که برات امکان داره یه سری سوالات در مورد آموزش پرورش اینجا و تحصیلات بچه ها ازت بپرسیم. حتما. آره. گفتم که بچه ها، مثلا کسایی که بچه دارن بیشتر با مسیر تحصیلی اینجا آشنا بشن. حالا ما سوالا رو برای میلاد فرستادم، تو گوشیش ببینم. اولین چیزی که فکر می‌کنم خیلی جالب باشه واسه دوستانی که میبینن ما رو اینه که سیستم آموزشی اینجا بسیار ضعیفه. بچه من که الان کلاس 9 شاید به اندازه کلاس 6 یا 7 ایران هستش و هنوز مثلا تا پارسال مثلا سوالاشون تو جدول ضرب و اینها بود، یعنی سطح مدرسهشون خیلی بالا نیستش. من اینو خیلی شنیدم. ببینید از GCST به بعد که فکر میکنم 10 به بعد هستش، یه مقدار میره بالاتر. یعنی اصلا من چون چند تا دوستای خودم که از ایران میخواستن اقدام بکنن، اینا خیلی نگران بودن و اینا اصلا نگران نباشن. سیستم آموزشی اینجا خیلی بالا نیستش و هر وقت بیان بچهشون میرسه، حتی اگه زبانش خوب نیست. حالا من بچم زبان رفته بود، خونده بود، خدا رو شکر زبانش خوب بود، ولی اونایی هم که زبانش خوب نیست، اولی که تو محیط یاد میگیرن، بعدش هم این که کمکی میذارن کنارت، میای بالا و خیلی سخت نیستش، واقعا سخت نیست. یه چند تا سوال ما ازتون میپرسیم لطفاً در مورد تفاوت‌ها و اینکه کلا پروسه سیستم آموزشی انگلیس چجوریه لطفاً. تا جایی که بتونم جواب بدم، چون اینجا برخلاف ایران خیلی خانواده‌ها درگیر درس بچه‌ها نیستن. خب اولیش این که البته اینم بگم که این مامانا اگر بچه داشته باشن برای درس خوندن که بخواد بره درس خونه، اون بچه ناخودآگاه به یادگیری زبان مامانا هم کمک میکنن دیگه. بله چون باید باشون کار کنن دیگه. خب سیستم آموزشی رو که گفتن خیلی ضعیفه، شامل چه مراحلیه؟ یعنی شما وقتی که میای چه مراحلی رو باید انجام بدیم برای بچه‌ها؟ ببینید من چون تو هتل بودم، کسانی که میان تو هتل تمام کارهاشون رو ببینید. هتل‌ها چجوری هست اینجا؟ یه شرکت‌های میرن به عنوان مزایده، تو مزایده شرکت میکنن با هوم آفیس و مثلا تمام کارهای اون هتل پناهنده ها رو
برنده میشن تو مزایده. غذاش هست، تحصیلش هست، جای موندنش هست، همه اینو این من اصلا نمیدونستم. آره چه مثلا جالب. بعد اون طرف ها با چی میگن یه گروه های دیگه مثلا اجتماعی که تو اون شهر هستش در همکاری ارتباط میکنن. هستن. کلن هر منطقه‌ای خب مثلا مثل ما که مثلا آموزش پرورش منطقه 1 داشتیم، منطقه 2 داشتیم، اینجا هم همینطوری مثلا منطقه هست میاد میگه که مثلا تو این منطقه این مدارس رو میتونی بری. ولی ما درگیر نیستیم اصلا، چون اول اینکه خب خودشون همه کار براتون همه انجام کارا رو انجام میدن ولی وقتی که ما اومدیم تا وقتی که مدرسه برن تقریبا 1.5 ماه 2 ماه شاید هم بیشتر طول کشید تا بچه رفت مدرسه و من شهر رو که عوض کردم باز هم همینقدر طول کشید و من همش نگران بودم، میگفتم وای از درس افتاد، وای درسش عقب افتاد، ولی دیدم نه اصلا. حالا یه سوال، اگه مثلا وسط سال برسین چی میشه؟ همون دیگه میره سر کلاس. همون وسط باید بره سر کلاس. یعنی اینجوری نیست که بمونه سال بعد. آره میگم مثلا من تقریبا نه دیگه من وسط سال نبود اومدم، من آخرای سال بود اومدم، فکر می‌کنم 1 ماه بود، 1 ماه 1.5 ماه از سال مونده بود که بعد میرفت مدرسه. آره. من اینا رو نمیدونستم. خب حالا شما به نظرت البته تفاوت‌ها رو که گفتین تمام، ولی خب هیچ تفاوت شاخصی داره که بگین؟ ببینید من شیوه آموزشی اینا رو ترجیح میدم به ایرانا. من به نظر من دلیل نداره که ما اون همه به بچه‌ها میگیم درس بخون. مثلا من به بچه‌م خیلی فشار می آوردم که درس بخون، یا خودمون تو مدرسه اگه یادتون باشه اصلا ریاضی یا عربیایی که ما خوندیم به چه دردی؟ واقعا به درد خورد. چه دردی خب؟ چه دردی مثلا؟ بالاخره عربی بلد باشه خوبه. عربی کی مشتری عرب داری؟ یه دونه حبیبی بلدم. تو دبیرستان 4 واحد عربی، تاریخ چه میدونم اسلام، تاریخ فلان، همه چی اینا چه دلیلی داره؟ البته اینجا مثلا بچه خب نه تاریخ همه جای دنیا آره مثلا اینجا تاریخ اتفاقا من بچه‌م بسیار تاریخ دوست داره، تاریخ هیستوری اینجا رو خیلی دوست داره و بهترین نمرش هم هیستوریه و البته اون دوست داره چون در مورد جنگ جهانی صحبت میکنه، خیلی واسهش جالبه که تاریخ مثلا انگلیس رو توضیح میدن، خیلی دوست داره. ولی من شیوه آموزشی اینجا رو بیشتر دوست دارم، یعنی بچه ها رو در واقع زور بالا سرشون نیست. برای همین هم هست که مدرسه رو دوست دارن نه دوست ندارن اصلا. حالا بچه شما دوست ندارن؟ نه اغلب دوست ندارن. میدونین چرا؟